وقتی این مرد توی بیمارستان به هوش اومد، دوستاش یه کاری کردن که باور کنه 10 سال توی کما بوده. شب قبلش دوستاش یه پارتی خفن میگیرن و چند تا قرص خواب توی مشروبش حل میکنن و وقتی رفیقشون خوابش میبره اونو میبرن بیمارستان و لباس مریض تنش میکنن. بعد از اینکه این پسر به هوش اومد، دکتر بهش میگه 10 سال توی کما بودی. اینجا هم یکی از رفیقاش میاد که خودشو با گیریم 10 سال پیرتر کرده. You fell down, you hit your head really bad, bro. You lost consciousness. So we brought you to the hospital. ولی این پرنک وقتی جدی تر میشه که یه پسر 10 ساله رو میارن پیشش و بهش میگن قبل از اینکه بری کما دوست دخترت حامله بوده و این پسرته. Chris. Nothing wrong with it. It's just a prank though. It's just a prank.